اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. معاشره اگر جوانهایشی در راه راست باید، معاشره اگر جوانهایشی اهل بیتی شونه، یعنی پیروکار اهل بیت علیهم السلام شونه، او معاشره گل گلزار میشونه. چون ما باور داریم، چون ما یقین داریم که اگر کدازی خاندان خود متصل کدی، اگر زندگی خود زیر احکامات و فرامین ازی خاندان آوردیم و چلاندیم، باور که این بسیار مسائل های از ما حل میشه. لذا برای جوانها باید مخصوص کار شونه. دمزی سلسله وقتی ما منی فیسبوک میگردم، منی سوشال میدیا میگردم، یکی از سنترهایی که بسیار خوب کار مونه او علمدار اکیدمی است که من جوانها را جمع کده، منقبت یاد میده. این حرکت اهل بیت نزدیک من از طریق شعر، از طریق منقبت و تقریبا ماشاءالله تعداد شی زیاده است. مرنا علمدار اکیدمی ولا گفته، نیگو کسی دیگه گفته، ما خود وقتی کارهای از نار میگردم. شما توقین وقتی نام مورد علمدار اکیدمی ولی که اونجی ناره منقبت و شعر شاعری یاد میده، اتوماتیکلی این هم فضایشی فضای دینیه، فضایشی فضای اهل بیتی است، فضایشی فضای معصومین علیهم السلام جور میشه. و بعض اوقات انسان میگنه در کنار شینا دعای توسل میخوانن، کنار شینا گو عالم را دعوت میدن، آنلاین دعوت میدن و میتر از رای دور دعوت میدن. خوب شاعران را اینا بعض اوقات دعوت میده که باید کدیزی نوجوانها بیشنه. اینها خودی که امی شعر را که میخوانه، امی منقبت را که میخوانه، یک مداحی را که یاد میگیره، خود یزی برکات داره. خود یزی معنیش میه که ای جوانی که در علمدار اکیدمی ولی جاها مایه و کد اهل بیت کد یاد از اینا میخواه زندگی کنه، ای معنیش است که از سینما دور شده، ای از گیم زون دور شده. شما تو خیلی اگر یک جوان از مو خدای نخواسته در گیم زون بوره، یک جوان از مو تو امروز در میدانی باشه، تا امروز کرکٹ بازی کنه، البته کرکٹ بازی کنه خود عیب نیه، لیکن تمام روز امیتر در دیگه جاها خدا نخواسته بوره، مورسیکل بگیره، پیسه استرالیا هم ده بس بوره خود خوره نشو بیده، شو بازی کنه، او خوب است که یا نه. امینجی باید علمدار اکیدمی یک گنته ولی دو گنته ولی مداحی را یاد بگیره که اهل بیت کیست آشنا شونه. ما امیدوار هستیم که خودی علمدار اکیدمی والا برنامه های خود وسیع کنه، علما را دعوت بده و میتر آنلاین کسته لایف کسته علما را دعوت بده که برای جوانها مجالس بخوانه، برای جوانها درس بیله و از تیسته طرفی شارت کورس و غیره هم ساعت اینها را درس بده. انشالله جوانهای از مو که اهل بیت علیهم السلام نزدیک شونه و از گیم زون و از فضول جایا، از موبایل و غیره مرضی که سایت های غلط خدا نخواسته توغمونه، از اونها که استی جوانها دور شونه. به هر حال مو جوانهای خود باید یک سرگرمی باید بدی. دمونی علمدارات مو زیاد سرگرمی نداریم که بگی ایگو خود پلی گراوند سی باشه. اگر است گای یک شی ورزو میندازه، یک شی ورزو میندازه، پلی گراوند متر منده، یک دو در فوتسال و غیره جور شده. خب اونام خوب است، اونجا بوره تفریح خوب است، کنه تفریح برای جوانها خوبه. بعضی جاها که فوتبال میچ میشه اونجا هم جوانها باید بوره، لیکن ساعت اگر امیتر کد اهل بیت تچ باشه باور کن که بعضی ماحول های آلوده اینها را آلوده نمونه. امیدوار هستم که عزیزان از مو امی کارهای خود جاری میله و بعضی اگر میخواه که از نه تعاون کنه، چی مالی چی مادی، مادی کمک نمیتونی، مالی کمک نمیتونی، معنوی کمک از مومی بود که ما اینا را در خدمت از جوانها بایم شکریه از نار ادا کنم که اینها جوانهای از مورد نو نسل از مورد که اهل بیت از طریق شعر و شاعری اینها نزدیک مونن. خداوند متعال اینها را در پناه خو حفظ کنه، جوانها را در پناه خو حفظ کنه، از بیراروی اینها را بچاو کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.